توی این ویدیو قراره در مورد تیبل و هیت مپ صحبت بکنیم. دو تا از ویژوالایی که خب کارآمد خوبه، میتونید ازش استفاده بکنید. خب خود تیبل خب به صورت معمول شما اگه فایل اکسلی هم داشته باشه به صورت تیبلی جدولی رو به نمایش میده و خود هیت مپ هم برای بچه شناسایی، یعنی اون ویژوال و اون فیلدهایی که استفاده میکنید میتونید به صورت چند بعدی بعدهای بیشتری بهش اضافه بکنی و به صورت چند بعدی ببینی و قابل فهم‌تر بشه و اینکه میتونه اون نقاط غیر معمول رو بهت خیلی سریع نمایش بده. حالا چون بودهای زیادی رو ما میتونیم توش قرار بدیم، میریم با هم این موضوع رو چک میکنیم و ببینیم چجوری از این دوتا ویژوال میشه استفاده کرد و دیده بهتری گرفت. البته ویژوال اول خود تیبل برای یک بخشیه و هیت مپ هم برای بخش دیگه است، ولی من این دوتا ویژوال چون زمان ویدیوش کم میشد گفتم که توی یک ویدیو قرار بدم که شما عزیزان دیگه نخواهید این ویدیوهای زیادی رو ببینید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار ببینیم چجوریه و چجوری میتونیم از اینا استفاده کنیم. شامی رو که باز میکنید برای تیبل نوشته یک یا بیشتر دایمنشن، یه دونه یا بیشتر هم مژر. خب بخش اول من میام چیکار میکنم؟ ساب کاتگوری رو قرار میدم و میزان فروشم رو هم، نه اجازه بدید سود رو هم من اینجا قرار بدم. خب من استیتس پروینس رو اشتباهی آوردم. ساب کاتگوری بسیار عالی. همونجور که دارید میبینید میزان فروش رو برای ما در آورد. حالت تیبلی هم میشه قرار بدیم. حالا تو این تیبلی ها ما میتونیم هر اطلاعات بیشتری که خواستیم بهش اضافه کنیم. شما محدودیتی بابت این که مشکلی داشته باشه واسه نمایش تیبل ندارید. ببینید باز هم من میام اینجا و از حالت تیبل استفاده میکنم. اینجا هم داره میگه، حالا من اینجا داره بهتون میگه توی میجر ولیو سام پروفیت سام سیلز، من میام اینجا مثلا دیسکانت هم قرار میدم، میام اینجا کوانتیتی هم قرار میدم و همین سادگی. حالا میزان فروش رو نمیخوام، میانگین فروش رو میخوام. کلیک راست میکنید رو گزینه‌اش و میای اینجا از گزینه اوریج استفاده میکنید که میانگین فروش رو بهتون میده. این چه زمانی مورد استفاده قرار میگیره بچه؟ زمانی که شما میخواید یک دیتیل رو به کاربرت بدی و کاربرت بتونه ازش استفاده بکنه، خروجی رو بگیره، یا حالا به صورت PDF یا فایل CSV یا فایل اکسل، فرقی نمیکنه و بتونه ازش استفاده کنه. معمولا برای حالت فیلترینگ از داشبورد به ریز جزئیات شما دیگه باید در مورد تیبل صحبت بکنید که کاربرتون قابلیت دانلودش رو داشته باشه و بتونه ازش استفاده بکنه. خب حالا ما داستانی که وجود داره رو هر کدوم که نگه میداریم از اعدادمون مثل سیلز پروفیت، یک حالت سورت هم داره که شما میتونید سورت هم به راحتی روش پیاده سازی بکنید، همونجور که توی ویدیو قبلی در مورد سورت ها کلی صحبت کردیم. میتونید کیپ اونلی کنید، اکسکلود کنید، سورت ها رو دارید. حالت کرییت ست میتونید بسازید که در موردش ویدیو کامل میسازیم. حالت اتوماتیکش رو هم میتونید تغییر بدید به چیزی که نیاز دارید، مینیموم، ماکسیموم، نمیدونم اوریج، سیلز، هر کدومو که خواستید اینجا میتونید به راحتی انجام بدید. رو خودش هم اگر خواستید اسمش رو تغییر بدید کلیک راست میکنید. خب گزینه کیپ اونلی، اکسکلود، هاید، فرمت، روتیت لیبل داره که لیبل رو میچرخونه، شو هدرز داره که داره نمایش میده هدرها رو، و یه دونه بخش ادیت الیاسز داره. من اینجا سیلز رو با تست براتون تغییر میدم
که شما ببینید چجوری میشه. من اینجا سیلز رو با تست براتون تغییر میدم که شما ببینید خیلی راحت. پس ما روش کلیک میکنیم، ادیت اریا سیلز رو میزنیم که به همون اجازه میده که بتونیم تیبل اون هدرش رو تغییر بدیم، هر جوری که خواستیم استفاده بکنیم. خب حالا بریم ویژوال بعدی. بریم رو ویژوال هیت مپ ببینیم که چجوری میتونیم از این هیت مپ استفاده کنیم. یه دونه دایمنشن، دو تا میجر بهم بده. چشم. من یه دونه کاتگوری میدم، یه دونه سیلز میدم، یه دونه پرافیت میدم. بسیار عالی. خب باز شد هیت مپ. حالا نگاه کنید بچه ها، ما یه بعدایی داریم، یه حالتایی داریم اینجا که داره یک سایز پرافیت رو میده، دو رنگ سیلز رو میده بهش. ببینید یک بعدی ما ساختیم. حالا من بیام اینتریر ویوش بکنم، نگاه کنید اینجا شما میتونید اون نقاط غیر معمول رو سریع شناسایی بکنید. مثال من میام رنگش رو تغییر میدم. بچه اگر ویدیوی رنگ رو ندیدید از لینک بالا میتونید بزنید و اون ویدیو رنگ رو توی تب مارکس حتما ببینید. میایم اینجا رد تو گرین رو انتخاب میکنیم، رد تو گرین، و میگیم حالت یوز فول کالر رنج رو خودت هم قرار بده. میبینید الان میزان فروش رو داره با رنگ نمایش میده. لجنت رنگیش اینجاست بچه ها. من سایزش هم براتون بیارم اینجا، و سایز رو در مورد پرافیت داره نشون میده. هرچی کوچکتر یعنی پرافیتش کمتر. درسته؟ اینجا رو نگاه کنید تیبل رو. حالا اگر رنگش رو بخوای نگاه کنی، رنگی که داره تقریبا مثلا میتونیم بهش بگیم که فروش های بیشتر، سودهای بیشتر هم داره. ممکنه شما بگید که من به جای رنگ سیلز که داره منو گمراه میکنه میخوام بیام یا پرافیت یا سیلز یکیشو بندازم توی کجا. بندازم مثلا من یه بار دیگه پرافیت رو بیارم بچه بدم تو کالر. درست شد. حالا کالر رو دوباره رنگش رو ما تغییر میدیم، میذاریم توی red to green و useful color range. رنگ قرمزش هم بچه ها تغییر میدیم به اون قرمزی که دوست داریم. اپلای و اوکی. یعنی فروش سود توی سایز، سود توی رنگه. حالا میتونیم تغییرش بدیم. سیلز رو بدیم روی سایز. نگاه کن یه اتفاق جالبی داره میفته. تیبل من فروش بالایی داره، یعنی از نظر ابعاد بالاست، ولی از نظر سوددهی پایینه. خب من خیلی ساده میتونم اینجا توی هیت مپ در مورد این موضوع صحبت بکنم و خیلی راحت میتونیم سریع تشخیص بدیم که چجوری میشه. خیلی سریع تشخیص بدیم کدوم یکی از ساب کاتگوریامون داره فروش بالایی داره که سود منفی داره. خیلی راحت بچه شما میتونید این کار رو انجام بدید. طبقه بندی هم که خواستید، جدا سازی هم که خواستید، میتونید بهش خیلی بیشتر اضافه کنید. خب تیبل توی فرنیچر فروش بالایی داره اما سود خیلی خیلی پایینی داره که باید بریم دنبال این استراتژی ببینیم چه چیزیه که این مشکل رو داره ایجاد میکنه که فروش بالا ولی سود پایین. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.